بعد از فروش موفقیت‌آمیز بازی سایلنت هیل 2 هنوز هم نکات و رازهای جالبی تو بازی دیده میشه. جزئیات خاصی که نشون میده استودیوی بلوبر تیم چه دقتی در بازسازی این شاهکار کلاسیک به خرج داده. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با رازها و جزئیات جالب بازی سایلنت هیل 2 ریمیک. بعد از حل کردن معمای تنابه‌دار تو زندان به جایی میرسین که چند تا جسد از حفره‌هاش دیده میشه. یکی از این جسدها وقتی جیمز نزدیکش میشه و بهش نگاه میکنه، انگشتای پاهاشو جمع میکنه و صدایی از خودش در میاره. تو کلاب هیونز نایت میتونین چند تا ارجاع جالب پیدا کنید. مهمترینش منابع الهام بازی‌های سایلنت هیل هستن که کنار بار هیونز نایت میتونین ببینین. جیکوبز لگر که اشاره به فیلم سینمایی جیکوبز لدر یا نردبان یعقوب داره و ال پیکس که اشاره به سریال توین پیکس اثر دیوید لینچ داره. در قسمت‌های از بازی اگه به قوطی کبریت و پاکت سیگاری با مارک شان که کنار هم قرار دارن دقیق نگاه کنیم، به یه پیام مخفی میرسیم که چند بار در طول بازی تکرار میشه. شان منتظر توه. این پیام به مراسم خاکسپاری شان میچل که تو هتل لیک ویو میبینیم اشاره داره. وقتی از پله‌های طبقه اول به سمت طبقه دوم هتل لیک ویو میرین، یه دیوار با نقاشی‌های متعدد میبینین. یکی از این نقاشی‌ها به خونه گلسپی ها از بازی سایلنت هیل 1 اشاره میکنه. خونه گلسپی ها در واقع خونه دالیا گلسپی و دخترش آلسا گلسپیه که تو شهر قدیمی سایلنت هیل قرار داره. تو بیمارستان بروک هیون، یعنی اونجایی که باید با کمک چند تا چیز مختلف مثل لوله و سر سرنگ یک کلید رو از تو لوله فاضلاب حموم در بیارین، از فاضلاب یه سری زمزمه ها و صداهای مرموز به گوش میرسه. اگه با یه هدست گوش بدین راحت تر میتونین بشنوینش. تو زیرزمین زندان تولوکا یه سلول زندان پیدا میکنین که توش 3 تا نقاشی دیده میشه. یکی از این نقاشی ها اسمش برنینگ من یا مرد سوزانه و یه ساختمون در حال سوختن رو نشون میده. این ساختمون در واقع همون هتل لیک ویوه. اگه بریم به بخش کارکنان هتل لیک ویو، یه بخاری پیدا میکنیم که روش نوشته من جانیم، یه آدم داغ. این نشون میده که جانی باعث خراب شدن بخاری شده و پرده های اطرافش آتیش گرفته و باعث شده کل هتل بسوزه. علاوه بر این، بالای ورودی هتل لیک ویو یه تابلو دیده میشه که روش نوشته جای خاص برای روشن کردن آتشی که همیشه قلبمون رو گرم میکنه. این هم تایید میکنه که جانی نقش مهمی تو آتش سوزی هتل داشته. سکانس روبرو شدن جیمز با آنجلا کنار مجسمه پارک روزواتر تو شب یه جزئیات خیلی جالب داره. آنجلا وقتی داره با جیمز حرف میزنه یه صدایی میشنوه، مثل صدای پایی که داره بهش نزدیک میشه و حس میکنه یه نفر پشت نرده ها داره نگاهشون میکنه و در واقع جمله های انتهایی کاتسین رو به جیمز نمیگه، بلکه خطاب به کسی که ظاهرا داره بهش نزدیک میشه میگه. اون شخص رو میشناسه و باهاش حرف میزنه و بعد هم حسابی دست پاچه میشه. به احتمال زیاد اون شخص پدرشه که بعدتر به شکل ابسترکت ددی میبینیمش. اگه صدای موسیقی بازی رو قطع کنین، صدای قدم‌ها و خشخش لباس‌های اون فرد مرموز رو خیلی واضح‌تر میتونین بشنوین. اگه به نحوی بتونین دوربین رو جابجا کنین، میبینین که آنجلا داره به اون فرد نگاه میکنه و در واقع داره با اون حرف میزنه. A little girl? Yeah, Angela? Are you all right? Angela? No. Please. You shouldn't be here. Angela, it's okay. No, don't touch me! در قسمت آپارتمان های بلو کریک و در بخش دنیای جهنمیش اگه وارد اتاق 205 بشین و با دقت به زمین نگاه کنین، با یه فرش ایرانی روبرو میشین که روش شعری به زبان فارسی نوشته شده. این شعر در واقع یکی از غزلیات عبدالرحمن جامی، شاعر پارسی زبان قرن نهمیه. جالبه که شعر در ستایش بهاره. بعضی از بیت‌های این شعر به این صورتن و در این قسمت‌های فرش دیده میشن. ساقی برآمد ابر بهاران، شد سبزه و گل خرم ز باران، ژاله گهر ریخت در جام لاله، لاله علم زد بر کوهساران، خوشان که گیرد چون لاله ساغر، بر روی سبزه با گل ازاران، کرده بنفشه بر فوت فرصت، دراء نیلی چون سوگواران.
در قسمت پازل سکه های آپارتمان های وودساید یه نکته جالب وجود داره. این پازل در واقع داره به نوعی داستان بازی رو تعریف میکنه. سکه زن همسر جیمز یعنی ماریه، سکه مرد شمشیر به دست خود جیمزه و ماری که از بوته های پشت زن بیرون میزنه نمادی از بیماری کشنده همسر جیمزه. طبق داستان همسر جیمز به یه بیماری کشنده دچار شده بوده و قرار بوده بمیره، اما جیمز به دلیل اینکه نمیتونسته رنج همسرش رو ببینه و البته به دلایلی که بعداً مشخص میشه خودخواهانه تر بوده به زندگی همسرش پایان میده و اونو با بالش خفه میکنه. تو پازل سکه ها اون زن به هر حال با نیش مار کشته میشده ولی مرد اونو میکشه. یه راز دیگه تو بازی هست که شاید خیلی ها ندونن. پس زمینه منوی اینورتوری، یعنی جایی که وسایلتون رو میبینین، در واقع یه تیکه از فیلم ویدیویی بازی اصلیه که صحنه قتل مری توسط جیمز رو نشون میده. جالب اینجاست که هر کدوم از حالتهای سلامتی جیمز، مثلا سالم، زخمی یا نزدیک مرگ، یه ادیت متفاوت از اون صحنه رو نشون میدن. تو سینما روی پرده نمایش اگه صبر کنین لحظات بسیار کوتاهی از صحنه کشته شدن مری توسط جیمز نشون داده میشه. همونطور که گفتیم طبق داستان همسر جیمز به یه بیماری کشنده دچار شده بوده و قرار بوده بمیره، اما جیمز به زندگی همسرش پایان میده. از طرف دیگه میدونیم کله هرمی در واقع مجازاتگر دنیای درون جیمزه. اگه دقت کنیم متوجه میشیم که هر وقت جیمز نشانه هایی از همسرش پیدا میکنه کله هرمی ظاهر میشه و بهش یادآوری میکنه تو مرتکب یه جنایت شدی. مثلا وقتی دستمالی که شبیه طرح پیراهن همسرش رو پیدا میکنه، یا وقتی رو پشت بوم بیمارستان خاطرات یه بیمار که خیلی شبیه روزهای آخر همسرش یعنی مریه رو میخونه. ظاهرا بازی سایلنت هیل 2 از لحاظ روانشناسی خیلی دقیق ساخته شده. مثلا اونجایی که جیمز برای رسیدن به ماریا وارد پارک روزواتر میشه، تمام مجسمه های اون پارک بدون سر هستن و همچنین تمام دشمنای بازی چهره ندارن. تراپیستی به نام دکتر میک که تو یوتیوب بازی استریم میکنه، در قسمت های ابتدایی بازی بعد از اولین برخورد با ماریا تو پارک روزواتر انتهای داستان رو به نوعی حدس میزنه. What did you do to your wife, James? One of the things that has been consistent other than just the statues, but with the monsters themselves, is they don't have heads. All of these statues except for this one don't have heads. We just met a person who's a version of my wife. If you smothered somebody with a pillow, your very last memory of them being alive would not include their head. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 20 فکت جالب درباره لیدی دیمیترسک در فرانچایز رزیدنت ایول. لیدی دیمیترسک فقط تو قسمت‌های اصلی قلعه، یعنی همون جاهایی که با آویزها و جواهرات زیبا تزیین شده گشت میزنه و شما رو تو آشپزخونه یا زیرزمین یا اتاقی که دوک یعنی همون فروشنده دورگرد توش حضور داره تعقیب نمی‌کنه. تومونوری تاکانو، کارگردان هنری بازی رزیدنت ایول ویلج